هزینه تلویزیون. ببین پرسنل شما میدونید که پرسنل چقدر گرانه. خب در آمریکا حالا شما تگزاس ببینید، کالیفرنیا کمی گرانتر از پرسنل. شما 4-5 نفر را حقوق بده، یک جای مثلا بگیر اونجا که 4-5 نفر کار بکنن اونجا. 4-5 نفر کمه برای یک تلویزیون، بیشتر میخواد. خب حالا حداقل 4-5 نفر. بعد اونجا اجاره بده. بعد از اون خدمت شما عرض بکنم که چند خرج دیگر هم در کنار اوست. لیگل اکسپنسز دارید شما، اکاونتینگ دارید، خرج‌های خیلی، لایسنس های مختلف که در آمریکا هر چیز براش لایسنس بگیر، لایسنس هم گرانه. خب خصوصا لایسنس های تجاری که سافت ویر یا مثلا سخت افزار، نرم افزار لایسنس میگیرید. بعد خدمت شما عرض کنم که ماهواره هم که خرجش خیلی بالاست. شما این حساب بکنید دیگه خیلی بالا، خرج بالاییه، خرج کمی نیست. خودتان مت بلدی، بهتر از من مت ریاضی بلدی، حساب بکن الان. درسته نه؟ یک وقتی ما اینجا یک بنا آوردیم، خب یک کاری بود، بهش گفتم این چه جوری، خودش گفت که این خب بعدش گفت خودت مت بلدی، بقیه‌اش خودت حساب بکن. حالا ما به شما میگیم ما شما خود شما ریاضی بلدی، حساب بهتر بلدی، حساب بکن بقیه‌اش. خیلی محبت فرمایید جناب علامه. بزرگوار. من منظورم این بود که مثلا تلویزیون اهل بیت علیهم السلام و اگه ما بخوایم باز راه اندازی بکنیم، منظورم تلویزیون خود شما بود نه ما. مثلا هزینه همون عرض کردم. همون عرض کردم. شما حساب بکن 4-5 نفر شما حقوق بده، شما یک جای را اجاره بکن. خب بعد ماهواره ها، الان ماهواره ها من جدیدا اطلاع ندارم که چنده. اون زمان مثلا ما حدود $100,000 بیشتر در ماه میدادیم. 100,000 این قدر 80,000 100,000 تنها پول ماهواره رو میدادیم. چون البته ما ماهواره زیاد داشتیم، چون ما 2-3 کانال داشتیم. فارسی بود، عربی بود، یک زمان اردو هم بود، بله، و نایل سات بود و هاتبرد بود. حالا قیمت‌ها شاید همون مقدار باشه، کمی پایین رفته باشه، لذا این خیلی پول زیادی بود. بله متوجه شدم. خب ممنونم، بسیار ممنون. خدا خیرتون بده، سلامت باشی برادر. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدارتون. یا علی مدد، یا علی مدد. ممنون. بله اون زمان حالا من شنیدم که ماهواره کمی ارزان شده، من نمیدونم چقدر ارزان شده. بله اما اون زمان یک پول خیلی خیلی میدادیم برای ماهواره.